داستان هست که زمانی که حضرت موسی به کوه سینا میرسه میگه ارنی ببینمت. در جواب میشنوه لن ترانی، هرگز نخواهی دید. اینجا سه تا از شاعرای ما سه تا دیدگاه متفاوت نسبت به این ماجرا دارن. سعدی نگاه عاقلانه داره، میگه چو رسی به طور سینا ارنی مگو و بگذر، که نیرزد این تمنا به جواب لن ترانی. حافظ نگاه عاشقانه داره، میگه چو رسی به طور سینا ارنی بگو و بگذر، تو صدای دوست بشنو نه جواب لن ترانی. مولانا نگاه عارفانه داره، میگه ارنی کسی بگوید که تو را ندیده باشد، تو که با منی همیشه، چه ترا چه لن.